5424 سال پیش، روز اول فروردین، ماهی که شما بهش میگین نوروز. اشتباها ایرانی ها میگن عیدت مبارک، ولی دست نوروزه، یعنی روز نو میشه. ژن انسان وارد کره زمین شد. موضوع بسیار ساده است، یعنی اصل داروین درسته، همه مردم کره زمین هم نسل میمون هم کاملا درسته، چون این اصل مال عزیزالدین نصفیه که داروین دزدیده. کره زمین چند میلیون ساله هست؟ میلیون ها ساله که هست. خورشید هست، حیوانات و گیاهان و موجودات در کره زمین زندگی میکردن. جسم من سلولهاش از همین حیوانات و گیاهان و خاک کره زمین درست شده، اینم درسته. اما 5424 سال پیش ژن بشر به ناگاه وارد کره زمین شد. حالا دلایلش چیه و چگونه وارد شده بعدها خواهیم گفت. و این ژن، یعنی ژن انسان، اومد و وسط انسان نماها ابراز عقیده و اندیشه کرد. از چرا نوروزو جشن میگیریم؟ برای اینکه روز بسته شدن نطفه انسان کامل در شکم حیوانی به نام حضرت حوا نامگذاری شده است. در امپراتوری کوروش در حکومت آینده نوروز 5424 سال به بعد شمارش خواهد شد، هرچند که هجری شمسی سر جاش خواهد بود. قمری هم برای ایرانی ها و اهل سنت خواهیم گفت و میلادی هم که قطعا خواهد بود. پس راز در کجاست؟ راز در اینجاست که میلیاردها کره زمین همین الان در جهان هستی وجود داره، یعنی از بیگ بنگ اتفاق افتاده چند صد کره زمین در این بیگ بنگ، تو این حباب چند صد کره زمین در حباب دیگه، و میلیاردها حباب از این ساحل دریای عرفان و تصوف تولید شده است. اما بعضی کرات زمین در جهان هستی هنوز دوران ژوراسیک رو دارن طی میکنن، این ژن انسان هنوز واردش نشده، و بعضی از کرات زمین ژن انسان زودتر وارد شده توشون، یعنی انسان کامل زودتر از ما یافتن. اصطلاحاً به این انسانهایی که انسان کامل رو زودتر یافتند و علمشون بیشتر پیشرفت کرده میگن موجودات فرازمینی یا مریخی. اینها همون انسانهایی هستن که این پروسه براشون اتفاق افتاده، یعنی اول کره زمینی تولید شده، هوا اومده، فضای آب در از تولید شده، اکسیژن تولید شده، حیوان و انسان و انسان نما در است و 11 تا انسان نما درشون تولید شده. همینطور اینا اومدن و گادی نداشتن و خدایی ندارن تا تاریخی که ژن سوفیسم وارد کره زمین میشه برای اینکه ژنو درست کنه. برای همین مولوی قشنگ توضیح میده، رگ رگ از این آب شیرین، آب شور، و تا ثریا در خلایق میرود تا نفخ صور. یعنی چی؟ یعنی زمانی که ژن انسان کامل وارد کره زمین شد تا جهان رو درست کنه و تنظیم کنه، و خرد وارد کره زمین شد، گاد وارد کره زمین شد که بوده، رگ رگ است. قشنگ توضیح داده، یه سری حیوان در کره زمین بغل رگ رگ است، آب
شور، حیوان، آب شیرین، انسان. رگ رگ از این آب شیرین انسان، آب شور. چرا آب استفاده کرده؟ چون جفتش شبیه انسان هم. در خلایق می رود تا نفخ صور و این همیشه هست. پس گاد بود اول، بعد انسان تولید شد. تا انسانی نباشه گادی مفهومی نداره. خوش آمدید به 178مین برنامه علمی عرفانی ریستارت نایفرم. بکنم در دل من، گنج آرزو در دل من، در دلم کنم جستجوی تو، در دلم کنم جستجوی تو، جان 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 از همه جهان می‌کشد دلم در جستجوی تو. خب پس اشعار مولوی و سعدی و حافظ رو حالا یواش یواش با این داستانی که ما تعریف کردیم، عرضم حضور شما که میشه تعریف و توصیف کرد. یعنی تازه داستانها و اشعار عرفا تازه مفهوم پیدا میکنه. یعنی شما تازه میفهمید چرا در قرآن مسلمان ها یا تو تورات و انجیل چندین بار توضیح ده که دو اقیانوس و دریا وجود دارن به نامش دریای آب شیرین و دریای آب شور و اینا هیچ وقت با هم تداخل پیدا نمی کنن، کنار همن. مفهومش منظورش اینه که انسان بغل انسان نماها دارن زندگی میکنن و اینا حیوانن، انسان نماهن و سمت راستی آب شیرینن. این همون داستان موسی است که میگفت بنی اسرائیل از آب شیرین میخوردن، آب همشن شیرین میشد و فرعونیان که زرتشتی بودن، در اصل دین زرتشت بود فرعون، آب برمیداش خون بود یا اینکه آب شیرین نبود. این رگ رگ است. یعنی این یعنی میگه دی ان ای وارد کره زمین شده. این داستان های تخیلی رو رها کن که خدا اول انسانو از گل آفرید. درستم هست انسان، یعنی من الان دو قسمت پس شدم. یکی جسم منه که از گل آفریده شده، میلیاردها سال، میلیونها سال در جهان هستی وجود داشته. در کره زمین خودمون این سلول من حیوان جمادی مردم و نامی شدم، گیاه شدم. سلولش داره میگه مولوی، از نما مردم ز حیوان سر زدم. درسته، مردم از حیوانی و آدم شدم. درست، بعدش هم میره تا پران میشه. دفعه دیگه سر بر میاره، کیه؟ ملک. بال و پر در میاره، پران میشه. کاملا درسته. پس این جسم اول آفریده شده. پس خدا داستان قرآنی که شما میخونید و تورات انجیلی که میخونید، داستان آفرینش از یه شروع میشه. خدا اول جسم آفرید. درسته، یعنی خاک کره زمین درست کرد. علمی قشنگ اومد، آتش ها اومدن، زلزله ها اومد، آدم ها مردن، حیوان ها مردن، انسان های شبیه من و تو مردن، چند میلیون میلیون مردن، میلیون میلیون. چرا داستان نوح برای شما اینقدر مهمه؟ چون توش انسان بوده. که در برنامه قبل من توضیح دادم که بعضی از ریستارتی ها مثلا آقا دو سه تا کاری که بکنن ریستارتی که انسان باشه حیوان تبدیل میشه چه جوریه که سگ اصحاب کهف به آدم مردم شد، ولی آدم هایی هستن، انسان هایی هستن که به حیوان تبدیل میشن. یکی از کاراش همینه. نکته اساسی اینه که در تصوف و عرفان توضیح دادن که شفقت با خلق خدا، خلق خدا ربطی به انسان نداره. همه موجودات کره زمین خلق خدا. دقیقا داره اشاره میکنه که اگر شما ریستارتی هستی باید شفقت کنی با حیوانی به نام انسان نما که بغلته، الان وزیره، الان وکیله، الان رئیس جمهوره. این دستور به تمام ریستارتی هست در طول تاریخ تصوف بوده. یعنی عیسی همینه گفت، موسی همینه گفت، محمد همینه گفت، همینطور ترتیب گفتن. گفته شفقت با خلق خدا. همینطور که گربه رو ناز میکنی
مراقب باش کنار تنگ ماهی ها نازش نکنی، چون گربه دل داره ماهی رو ببینه دوست داره بخوره یا باش بازی کنه بگیره. ماهی رو بذار کنار، اینو بذار کنار، یه جا دیگه نازش کن. پس شفقت با خلق خدا یعنی همین، با خلق خدا. این دستور به تمام ریسارتیان. در تلگرام نوشتم که ما چندی به خاطر اینکه به مردم نشون بدیم سیاستمدارا رو، وارد لباس گرگ شدیم و در روز تاریخ تولد شاه نعمت الله ولی که هر دوتاش، یعنی هم تولدش و هم وفاتش دقیقاً در روز پنجشنبه اون تاریخی که ما نوشتیم بوده، از اون تاریخ ما از لباس گرگ خارج شدیم. حالا که از لباس گرگ خارج شدیم، شرایطمون و اسراری رو که باید برای شما ریستارتیا فاش کنیم یواشاش باید باز کنیم تا 3-4 برنامه آینده بتونیم تاریخ پایان جهان رو توضیح بدیم. نمبر 1، پس تاریخ پایان جهان هیچ کس نمیدونه، هیچ کس در کره زمین نمیدونه. اگه چند تا صوفی میدونن که بیان نمیکنه اصلا. تاریخ پایان جهان هیچ کس نمیدونه. ما اینو باید ثابت کنیم، باید توضیح بدیم. پس تو این چند برنامه میخوام به این برسیم. برای چی کار این کارو داریم میکنیم؟ برای که اون یهودیه که در توراتش یه اسراری رو میدونه، منتظر این برنامه است. ببینه که آیا این برنامه از طرف صوفیسم اومده یا نه. روزی که محمد ابن عبدالله در عربستان ظهور کرد، دو صوفیسم قبلش ایرانی بود. یعنی صوفیسم قبل از محمد ابن عبدالله عرب بود، قبلش ایرانی بود که خسرو پرویز برده بودش تو حصر خانگی و اصلا فکر نمیکرد که صوفیسم بعدی بره یه کشور دیگه. اصلا به این فکرش خطور نمیکرد و از این بدتر اصلا فکر نمیکرد که مادر پدر محمد مسافرت کنن به عربستان، بچهش اونجا متولد شه. یعنی یه بچه ایرانی متولد شه وسط عربستان، به این اصلا فکر نمیکرد. و اصلا فکر نمیکرد که شعیب وقتی نامه برده صوفیسم دوران محمد ابن عبدالله به محمد گفت نامه بنویس به سران کشورها. آره، گفت چی میگی بابا؟ سازمان امنیتی فرانسه، ایتالیا، مثال الان میزنه، آلمان، بریتانیا، اسپانیا، این همه میلیارد پول، پادشاه ایران، روم، ایتالیا، مسخره میکردن. گفتم چی میگه؟ گفت نامه نوشته رژیم رو عوض میکنیم، ایمان بیاورید. آره، گفت کیه؟ گفت از تو عرب وسط بیابون. خسرو پرویز چون صوفیسمو کرده بود توی حصر خانگی، بغلش بود صوفیسم و میشناختهش، مثل الان صوفیسمو میشناسن در کره زمین. تمام سازمان امنیتی میدونن این برنامه کجا داره پخش میشه، همه. و 100 برنامه اول ما رو سازمان امنیتی دانلود میکنن. بخوای نشونه شوید بدم الان بگم، تمام وندتا متوجه میشن موضوع رو. کافیه که من همین الان تو این برنامه چالش آتش اعلام کنم. الان که چالش آتش اعلام کنم، 10 دقیقه بعد، 24 ساعت قبل از 24 ساعت سازمان امنیتی کشورهای که ریستارتیا توشن زنگ میزنه وندتاهای ما، آیا شما قراره که تو کشور ما هم آتش را بندازید؟ پس معلومه دارن گوش میکنن. خسرو پرویز صوفیسم کرده تو عصر خانگی. گفت چی میگه این؟ گفت میگه رژیمتون رو عوض میکنیم، نامه. گفت ما خودمون دین داریم. منظورش اشاره به اون بود، چون دین کلمه فارسیه دیگه، پارسیه. منظورش اینه که ما حصر خانگیه، صوفیس بتون تو حصر خانگیه، این کیه چی میگه؟ ولی نمیدونست که برده قرار نقش شعیب در دوران موسی رو بازی کنه و همین اتفاق افتاد. صوفی به دستور محمد ابن عبدالله به نام عمر که شما بهش فش میدین، شما گاف که بهش فش میدین، شما اولاقی که فکر میکنی شیعی خیلی میفهمی، خیلی شعور داری، تو فش میدی، تو اولاق. فاروق لقبشه، ابو بکر صدیق لقبشه، القابیست که صوفیسمش داده. محمد کاری نبوده،
بعدش محمد، محمد که صوفیست نبوده که، محمد صوفی بوده، اول که رسول بوده، بعد جبرئیل اومد و جیغ زد و قش کرد و اینا، یواشاش یاد گرفت چیکار باید بکنه. بعد اپوزیسیون تشکیل داد، یک اپوزیسیون علیه حکومت ها، و بعدش هم محمد نتونست کاری بکنه، آخرش عمر یعنی صوفی که در اون دوران بود به دستور محمد ابن عبدالله و ایلیا ابن عمران حمله کرد، کل جهانو گرفت. نمیخواد شیعه و سنی دعواش اصلا نفهم یعنی چی. هر کسی که به ابوبکر توهین میکنه، به قول عزیز الدین نصفی، به قول مولوی، به قول سعدی، به قول حافظ، بستگی داره که بله مولوی فحش داد، مولوی تو مولویشو فحش بده، مولوی به فلان فرد توهین میکنه، عطار میگه ابوبکر آدم بزرگیه ولی مولوی توهین میکنه به امامان اینا، به چهار امام اهل سنت توهین میکنه، اولا که مولویشو توهین کن، مثل قضیه حلاجه، حلاج و همه احترام میذارن، حلاج فحش میده بهشون، عطار به حلاج فحش میده، عطار شو فحش بده، مولوی جرأت فحش دادن به حلاج نداره، مولوی نداره. مولانا جلال الدین محمد رومی برخی خراسانی ژاپنی ایتالیایی آلمانی نداره همچین جرأتی. کی هست از دهان کی خارج میشه؟ و فاروق یعنی عمر اومد کره سازمان امنیتی رو کرد تو دستشویی، سیفون رو کشید، طوری رفت که تا اسپانیا رفت، طوری رفت که تا هند و چین رفت، این همه مسلمان در جهان تولید کرد. هر کسی روبروی عمر در اون تاریخ بایستاد و مرد، سگ مرد، حیوان مرد، جهنمی مرد، چون اجازه پشتش بود، یعنی اپوزیسیون عمر اجازه داشت. هر کسی در دوران نادرشاه حمله کرد هندوستان مرد، ایرانی سگ مرد، چون اجازه حمله نداشت اصلا نادرشاه. غزنوی، سلطان محمود غزنوی اجازه حمله نداشت اصلا حمله کرده، وقتی رسید و فتح کرد به قول خودش هندوستان، اومد چیکار کرد؟ در روی سال رو زیادیم اومد چیکار کرد؟ اومد به آخونده پول داد، یعنی آخونده سنی موقعی که بیشتر سنی بودن که، همین سنی ها آخوندهشون پول داد، به شیعه ها آخونده یواشی که پول داد، گفت همه پول گرفتن، گفت بله، گفت یکی نگرفت، گفت چی؟ گفت عارفه اون برای خودش، گفت بیارنش اینجا بگیم بیاد، گفتن بابا نمیاد اون، گفت برید بهش بگید که اطیع الله و اطیع رسول و اولو الامر ولی فقیه، ولی فقیه اولوام رو بینکن، دستور ما چی میشه؟ صوفیه گفت برید به ایشون بفرمایید که ابو سعید ابوالخیر، گفت برید بهشون بگید ما تو عطی الله گیریم، به والله اصلا وقت نداریم به عطی رسول برسیم، چه برسه تو بزغاله. که بعد اومد اونجا افتاد رو پا و التماس کرد. تمام پادشاه ها اینجوری بودن. پس صوفیسم الان همه سازمان امنیتی میشناسن، برای میخوام برسیم به پایان جهان، و چون از لباس گرگ اومدیم بیرون باید بعضی چیزها رو فاش کنیم. ما در برنامه ریسار توضیح دادیم که شفقت پس با خلق خدا دستور تصوفیه، و اعلام کردیم که ما تلاش کنیم، تبلیغ کنیم بچه های ریسار تا ایرانی ها به 51% برسن. راز در این نبود، راز در این بود که ما برای تغییر رژیم هیچ وقت به رسانه احتیاج نداشتیم. ما اصلا برای تغییر رژیم رسانه نمیخواییم، ما برای تفهیم رژیم رسانه میخواستیم، ما برای بیداری مردم که کمتر کشتشن رسانه میخواستیم. ما هر وقت تصمیم میگیریم رژیم عوض میکنیم، هر وقت تصمیم میگیریم نشستیم تصمیم میگیریم که آقا بعد حالا رژیم عوض کنیم، این کارو میکنیم. همین که در 96 بعد از 42 سال به قول خود همین اپوزیسیونا، فقط ریسار تونست تا اونجا بره که تو سازمان شورای امنیت جمهوری اسلامی بیاد بلرزه و با صدای لرزان بگه که اینها دارن ما رو عوض میکنن. پس ما اصلا تیر به رسانه ننشیم ایش وقت. دنبال کی تو؟
دست به کار دل به یار. دلت کدوم وره آقای ریاستی؟ منتظر کسی باید کاری کنه؟ ما منتظرم. چند سال دیگه میخوام منتظر بشینم برات؟ 5 سال 10 سال؟ دست به کار دل به یار نگفته، دل به یارک، به یورک نگفته، به این به اون. ما از پاتریوت ها دفاع کردیم، از پاتریوت های جهان و میهن پرستان جهان دفاع خواهیم کرد در امپراتوری کوروش. توقع نداریم از کسی. ما هیچ چه توقع نداشتیم، هیچ وقت نداشتیم. اصلا یک از اتفاقاتی که افتاده اینه که یک لیدری در این برنامه وجود داره که این لیدر ریسار چوب خشکی است که نه صوفی و نه عارف. این لیدر ریسارت که روش تاکید کردن یه شاخصه مشخص داره و اون اینه که الان سیم تریست که دستش رو از دنیا کوتاه کرده که پاش دراز کنه. تو برنامه توضیح دادیم، بعضی مطالب خوب نفهمیدیم که یواش یواش چون لباس گرگ اومده میرون باید باز کنیم برای شما ریسارتیا. پس لیدر ریسارت کیه؟ لیدر ریسارت اصلا دنیا کوتاه کرده، قیچیم کردن، بعد لیدری دادن و گفتن تا وقتی که توش منیت نداشته باشی و فکر نکنی پخی هستی این برنامه میره. ما هم تا الان میدونیم که هیچ پخی نیستیم، نه صوفیم نه عارف. حالا اسراری که چرا ممکنه قطع بشه رو بعدها توضیح میدم. این دستش از دنیا کوتاه کردن تا پاشو دراز کنه، فوش بده، سیفون بکشه سازمان امنیتی جهان. چی میکشه اینجا؟ پس سازمان امنیتی آلمان، فرانسه، انگلیس کاملا این برنامه رو میشناسن و اونا میدونن که میلیاردها دلار هم بزن روی میز هیچ تأثیری نداره. پس گفتیم تبلیغات میخواییم بکنیم تا 51% مردم ریسارت رو بفهم. ما چه کار کردیم تو این 4 سال؟ یه بار مرور میکنیم. ما آلردی بین مردم ایران قربال کردیم با برنامه، با پخش برنامه علمی، عرفانی و برنامه خرد و اندیشهی به نام ریسارت. آلردی این کار کردیم. 4 تا ایرانی هم، 2 تا ایرانی هم، یکی مولوی رو میفهمه، یکی نمیفهمه. اینی که میفهمه میفهمه، اینی که نمیفهمه نمیفهمه، اونی که میفهمه جذب کردیم. یعنی از این تعداد ما 15 میلیون تا 20 میلیون ایرانی رو جذب برنامه ریستارت کردیم. از این 15 میلیون و 20 میلیون دنبال 100 هزار نفریم. این 51% دلیه. یعنی پس 2 تا 51% داریم. 1 51% مردم ریستارتی بشن که نمیشه اینجا. میلیاردها سال دیگه هم ما این برنامه رو ببندیم بریم 700 سال 800 سال دیگه که برنامه پخش بشه دوباره باز کنیم، مردم نمیشه اینجا. مردم لا یشعرون لا یعلمون، بقوله قاجین تو قرآنشون این بچه مسلمونه، بچه عزیزی ها، یا لا یفهمون، نمیفهم. مردم غذا میخوان، آقا غذا بده بخوره، همین کارش اینه. رو به شما بوده، آیا شما ریستارتی ها 51% ریستارتی شدین؟ کی گفت ما باید رژیم رو عوض کنیم، حکومت رو بدیم دست بچهای ریستارت که بعد حکومت آینده رو برسونن به شاه سلطان حسین صفوی، خرافات رو وارد کنن دوباره؟ آیا تو تربیت شدی؟ برای همین در توییتر و تلگرام من نوشتم Are you ready؟ واقعا آماده ای تو؟ ما قراره که حکومت رو بگیریم چیکار کنیم؟ به مردم شفقت کنیم، بهشون حال بدیم. تمام مطالب شما رو در این 4 سال دارم میخونم. ما زمانی تغییر رژیم انجام میدیم، این رازی که میخوای بدونی اینه که تو 50% داد بشی. تو باید یاد بگیری که عصبانیت بازی کنی. تو حق نداری به کسی توهین کنی. Are you ready؟ واقعا یعنی واقعا آماده ای؟ خب اگه آماده ای با یک مثال بسیار ساده در برنامه ریستارت تستتون میکنم، اوکی، من در خدمت شما هستم. بسیار ساده تستتون میکنم با یک مثالی که در ریستارت توضیح دادیم.
فرمان آمد. آهای موسی، کثیف‌ترین، لجن‌ترین و عوضی‌ترین آدم رو بیار کوه طور. تو فکر تو فقط با شعوری؟ موسی احمق بوده. موسی صوفی با اون کلیم الله مستقیم حرف زده. بعد از شیطان ما موسی رو داریم در کلیم الله. اول شیطانه در جهان هستی، بعد موسی که با خدا حرف زده مستقیم. مگه اصلا حرف نزده؟ مگه یه جبرئیل اومده یا قطار رو برده پیامو یا نامه نوشته؟ موسی تو فکر فقط تو میفهمی. نه، موسی هم فکر کرد نگاهی که گفت ببرم مرکل لجن ببرم، فکر کرد فرعون ببرم دیگه واقعا با پیدا اون یارو که توی سازمان امنیتی داره ناخون میکشه رو ببرم. تو فقط فکر میکنی؟ اونا فکر کرد واقعا نشست فکر کرد گفت نکنه اینا آینده رو کی میدونه؟ آقا حسینی توی برنامه گفته اگر ریسارتی ها دو سه تا کار انجام بدن ممکنه اگر انسانم متولد شده باشن و انسانم باشن به حیوان تبدیل شن. یکیش کشتن یک انسانه. شما هر وقت یک انسانو بکشی حتما به حیوان تبدیل میشه. برای همین چون در 7 میلیارد الان ما نمیدونیم کی انسانی کی انسان نیست. مگه میدونی شما؟ نشونه داره ولی هر کسی نمیدونه. در کره زمین 6 نفر هم نمیدونن که کی انسانی کی حیوانه. 6 نفر هوی واسه من فردا برنامه دارین کلاس عرفانی شناخت انسان از حیوان توضیح بدین پول بگیرن مردم. گوش بده، کلا 6 نفر میدونه. میگم 6 نفر دروغ دارم میگم، خیلی بالا دارم میگم. یعنی تو خود صوفیا نمیدونن که یکی راحت میشه بفهمه این انسان یا حیوانه. به همین خاطر وقتی وسط جنگ محمود غزنوی رفت کشت اومد، اصلا نگفتش ابو سعید ابوالخیر تو چرا اون همه آدم کشتی؟ گفت میدونی اون معبدی که رفتی خراب کردی مال کی بود؟ گفت نه، گفت اون مال ما بود. گفت بوت بود توش. گفت بله اون انسان بود تو کشتش. بالا 50 نفر میکشی حیوان هم اشکال نره، نمیدونی که. ولی اگه یکیش انسان بود چی؟ و کجا میفهمی این انسانی نیست؟ بس هیچ حتی کار زمین نمیدونه. به همین خاطر موسی فرمان اومد قتل نکنید. نه اینکه اینا حیوان نیستن، هستن، ولی دو موضوع توشه. یکی اینکه این حیوانه معلوم نیست انسان تبدیل شه با تو نیاد بالا. و کجا معلومه؟ حره ابن یزید ریاییه، تو سازمان امنیتیه، ناخون در آورده، پدر در آورده، آدم کشته، نجات بده کرده. یهودا عیسی رو تحویل داده، پدر خاندان ریاستارتی ها رو اون موقع در آورده ولی نجات پیدا کرد. ابن ملجم مرادی زد فرق ایلیا ابن عمران، نجات پیدا کرد. نجات پیدا کرده، نمیدونی بده نجات پیدا کرده، نجات پیدا کرده. ابو لهب عموی پیغمبر نجات پیدا نکرد، چون پیغمبر محمد ابن عبدالله 7-8 تا 7 هیچ کمیش نشد. رژیم امسال عوض میشه، نشد. فتح مکه میشه، نشد. ابو لهب من نجات دیدم، نشد. آیه اومد تبت یدا ابی لهب و تب، گفت هم خودش دهنش سرویس هم زنش. یک آدم خیلی خوبی بود ابو لهب، یکی از بهترین آدم ها بوده. عارفی به نام ابو جهل عارف بود. اگه نمیدونی بدون، نمیخواست اینا رو توضیح بدم. مثل شبرون زر جوشن نمیشه توضیح داد. ابو فضل بوده، لقب داشته ابو فضل، پدر فضل. یک اشتباه ساده کرد به ابو جهل تبدیل شد، در تاریخ هم اسمش ابو جهل مون. یه عارف بوده، میخواست دین درست کنه. پس همین الان آدمایی در کره زمین وجود دارن که عارفن ولی قرار ابو جهل بشن. هر سالی که میای آزمایش تا قیامت دائم است. بازی باید میکنن، مسخرت میکنن. کار سوفیسم مثلا اینه، روشش اینه. ریستارت میخواد پخش کنه، نمیره یه آدم با شخصیت فرهیخته فهمیده بیاره، یه گاو دلقه که بامزه بیاره. ولی که یاری میگه اه اینه
از همون یه نابود میشه، از همون یه شروع میشه بازی. نعل وارونه است تو عرفان بگو، اش میگن نعل وارونه است. سوفیسم، دو تا سوفیسم قبل از چوبن ساله ازش سوال میگیم، حکومت ظالم زرتشتی در دورانی که دارن اسرائیل رو میکشن، بنی اسرائیل رو، آدم خوبی؟ میگه بسیار آدم خوبیه، همه باید به حکومت احترام بذاره، همه. سوفیسم. شعیب گفت پدرش درار، البته بازم گفت احترام بذار، ولی اگه گوش نکرد بگو، اگه گوش نکرد بعد اعلام کن که ویروس الفا کرونا میاد. تو آمده نیستی پسر، خب حکومت میخواد بگیریم بدیم دست شما، چیکار میخواد بکنیم؟ تو هنوز میره تو صفحه کامل مینویسی، اون یاد میگه مادر فلان، تو مینویسی مادر خودت فلان. این حیوان ها قرار زندگی کنن تو ایران ها، یه اپوزیسیونه که بعضیشون توش انسانن، آدم توشون، انسان توشون هست، این نمیدونی بدونن. بعد چند تا از این اپوزیسیونه که شما با هم پشواله متناش دادم دو تا ریستارتی که انسان هم مینویسن، این نمیدونی بدون. بیا دوستی به هر دلیل برای ما مهم نیست اصلا. حکومت دیدیم شما چه بدونیم؟ حکومت امپراتوری کوروش 100,000 تا آدم میخواد که حکومت داری بلد بشن. حکومت داری این باید اول شفقت به خلق خدا، اول احترام بذاری، اول وقتی داری حمله میکنی تستتو امتحان کن. حسینی در این برنامه این تستو شروع کرد که بیارید از خودت لجنتر، در تلگرام به من اعلام کنید. در خدمتم. عمر رفت و تو منی داری هنوز، راه پر ناایمنی داری هنوز، هنوز فکر میکنی بغلید پایین تر از سوه. هر زمانی که 51% ریستارتیا، برای همین اون روز گفتم ریستارتیا مقصرن، بعضی ریستارتیا باید گفتم آقا حسینی ما که از همه فرقه تریم نیستیم، گفتم چرا آقا حسینی ما مولوی رو میخونیم سعدیر، شما داری میگی ریستارت میفهمی، برای بغلی تعریف نمیفهمه، یعنی ما نفهمیم. گفتم نه شما فهمیده، این درسته. آقا حسینی ما این همه تبلیغ کردیم، یه دلار پول نگرفتیم، درست. پس ما چرا مقصریم؟ مقصر این که باید به تکامل تو سرعت ببخشی، باید آماده تحویل حکومت باشی. هنوز چشید به یکی دیگه، دست چشید به دست یکی دیگه است که یکی بیاد رسانه بده، یکی دیگه بهت کمک میکنه، یکی دیگه بهت فلان کنه. به چی فکر میکنی؟ تو دلت که نگاه کنی میفهمی. بعد از اون بدتر الان من بگم بیار از خودت کثیف‌تر، اول از همه رهبر میاری، بعد رئیس فلان اپوزیسیون میاری. شفقت با خلق خدا یعنی چی؟ یعنی فردا این اپوزیسیونه، ما امپراتوری کوروش میاد وسط میدون فوش خارم آدم میده ما بگیریمش. وقتی تو الان تو کامنت عصبانی میشی، چجوری فردا میخوای روی این مهربون باشی با این شفقت؟ نمیفهمی اصلا. و ریستارت نیومده که حکومت بگیره مردم از چاه بندازه تو چاه تر. پس امپراتوری کوروش میاد، آف کورس. کی میاد؟ 51% توی ریستارتی باید اصلاح شید. کار سخته، سختتر از بقیه است، ولی این سختی واقعیه. پس من کامنت بزنید و بگید که کثیف‌ترین آدم در بین ایرانی ها، ولکن خارجی ها رو، بین ایرانی ها کیه، معرفیش کنید به من. اینجا این تست رو پاس کردی، خودت بفهم، نمیخوادم مسیج بزنی رود نمیشه، خودت نگاه کن بگو از تو به خالت، به دایید، به دوست صمیمیت، به رفیقت، خودتو هنوز معنی داری؟ هنوز اصلا کلمه معنی رو برای همین رو مسئله گذاشتن که در جریانی، این معنی یعنی اون معنی هنوز داری، ولی از اون معنی، از چند صد هزار اسپرم یکیش انسان میشه، فهمت باشه، دو تاش دوقلو میشن، بقیهشون میمیرن و میرن و نیستن، خیالیان که به گمانی در وسط رحم زنی محاکمه میشن، قتل عام میشن و کشته میشن و میمیرن
و تو انسان شدی. پس نمبر وان، چون نمیدونیم کی انسانی کی نیست، نمیتونیم کسی رو بکشیم. برای همین در فضای اعدام تاریخ داره اعدام، تعریف و تفسیر داره اعدام. نوشتن قانون اساسی، هر خری نمیتونه قانون اساسی بنویسه، که من توی برنامه هایی قراره که شروع کنم برم توضیح بدم. ما میشنیم در دموکراسی خرد جمعی تولید میکنیم. خرد جمعی چهار تا خر یه خر جدیده. چهار تا گاو میشنن فکر میکنن، یه گاو جدید تولید میکنن. چهار تا دوز تصمیم میگیرن دوزی کنن، یک فکر جدید تولید میکنن. میشه خرد جمعی چهار تا دوزی جدیده. قانون اساسی نیست که، قانون اساسی باید خردمندان بشینن بنویسن و بهش برسن. میخواییم پایان جهان رو توضیح بدیم، به همین خاطر یک سه چهار قسمت طول خواهد کشید تا برسیم به اصل برنامه، تا ببینیم که براسی کی تکلیف این کره زمین مشخص خواهد شد و تن آدمی شریف است به جان آدمیت. یعنی خدا گلو وقتی آدم رو آفرید گلو زد، شیطان سجده نکرد، فرمان سجده هم نیومد. این بیتنین هیچ که سجده نکرد. چرا؟ خدا گفتش که میلیاردها مثل این من تا حالا آفریدم به نام انسان نما، همه هم مردن تو زلزله ها. بودن وقتی دمید شروع شد، گفت تن آدمی شریف هست به جان آدمیت، اون چیزی که اون دمید. بعد رو کرد به شیطان، گفت شما چه سجده نکردی؟ خب یعنی من مقابل ستمگر رهبر یک کشور سجده کنم که زندان میکنه آدم ها رو میکشه؟ این فلان اپوزیسیون، ما آریه سارتیم، ما مولوی و سعدی فهیم، ما دانشمندان بزرگ هستیم، به این اپوزیسیون سجده کنم؟ گفت سجده کنم، نگهنه به 50% نمیرسی به رژیم عوض؟ نمیشه، نخیر، نمی کنیم. دوتاش فرق. چرا شیطان سجده نکردی؟ چون عمر رفت و تو منی داری هنوز. راه پر ناایمنی داری هنوز. مرسی که برنامه‌ام گوش کردید. بدرود.